یک شاخه گل، برنامه شماره 244. در این برنامه دو خواننده گلها با اشعاری نقص در مایه سگاه شنوندگان را محظوظ می‌دارند. سوگند خورده ایم به موی تو بارها، سوگند خورده ایم به موی تو بارها، تا بگذریم در غمت از اختیارها. با جلوه تو فارغم از سرو و گل که هست، با جلوه تو فارغم از سرو و گل که هست، شرمنده پیش روی لطیفت بهارها. دلبر امروز میان بست و به قامت برخاست، دلبر امروز میان بست و به قامت برخاست، مست از خانه برون رفت و قیامت برخاست. زان که از حسن تو شد غافل و دل باخت به گل، در چمن ناله بلبل به ندامت برخاست. در پیش بی دردان چرا فریاد بی حاصل کنم،
گر شکوه‌ای دارم ز دل با یار صاحب دل کنم. از گل شنیدم بوی او، از گل شنیدم بوی او، مستانه رفتم سوی او تا چون غبار کوی او در کوی جان منزل کنم، در کوی جان منزل کنم. عزیز من جانا دادم غرق تمنای توام، غرق تمنای توام، موجی ز دریای توام، من نخل سرکش نیستم تا خانه در ساحل کنم. آی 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 ده اول کنم من دیشه‌ای تا برگزینم پیشه‌ای، آخر به یک پیمان مهر
آخر به یک پیمان می اندیشه را باطل کنم. دانم که آن سرو سهی، دانم که آن سرو سهی از دل ندارد آگهی، چند از غم دل چون رهی، چند از غم دل چون رهی، فریاد بی حاصل کنم. از گل شنیدم بوی او، مستانه رفتم سوی او، تا چون غبار کوی او در کوی جان منزل کنم. تا چون غبار کوی او در کوی جان، در کوی جان منزل کنم. عید است و هر سو جلوگر، شوخ دلارای دگر، دارد دل خونین من میل تماشای دگر. نبود به صد دام هوس بر آن غزالم دست رس، خوشدل ز بویش هر نفس افتم به صحرای دگر. چون غنچه از چاک درون جیب و کنارم پر ز خون، او در پرند نیلگون دامن کشان جای دگر.
زر چه باشد که نثار کف پای تو کنم، زر چه باشد که نثار کف پای تو کنم، که سر اونقدر ندارد که فدای تو کنم. سر و زر یا دل و جان هرچه به گنجین مراست، به وفای تو نیرزد که بهای تو کنم. عزیز است و گرانمایه مرا عمر عزیز، بس عزیز است و گرانمایه مرا عمر عزیز، لیکن آن عمر که در کار وفای تو کنم.
زر چه باشد که نثار کف پای تو کنم، که سر اونقدر ندارد که فدای تو کنم. سر و زر یا دل و جان هرچی به گنجین مراست، به وفای تو نیرزد که بهای تو کنم. بس عزیز است و گرانمایه مرا عمر عزیز، لیکن آن عمر که در کار وفای تو کنم. از دل و دیده در این خانه 2 منزل داری، از دل و دیده در این خانه 2 منزل داری، تا کدامین بپسندی تو که جای تو کنم. خلوت خاص تو کردم دل و از من بپذیر دیده را نیز، که دهلیز سرای تو کنم. به صحرا می رود، سرو بالایی به صحرا می رود، رفتنش بین تا چه زیبا می رود. تا کدامین باغ از او خرم‌تر است، کان بهار تازه آنجا می رود.
زاهدان را رخنه در ایمان کند. شاهدان گرد بری زینسان کند. زاهدان را رخنه در ایمان کند. یا محبوب پیش چشمم کمتر است از قطره پیش چشمم کمتر است از قطره
در عرش دست افشان کنم. قدسیان بر عرش دست افشان کنند.
چه صحبت آینه رخشان کند جانم من که در صورت خوبان همه او میبینم، من که در صورت خوبان همه او میبینم، تو نکو بین که من آن روی نکو میبینم. می باقیست که بی جام و سبو می نوشم، عکس ساقیست که در جام و سبو میبینم. پیوسته دلت شاد و لبت خندان باد،
شاخ گلی که نثار شد شماره 244 بود که به ترتیب با شرکت آقایان گلپایگانی و شهیدی همراه با سنتور کیومرث حقیقی و رضا ورزنده و نی کسایی تنظیم یافته. اشعار به ترتیب از صفی علی شاه، حاج میرزا حبیب خراسانی، رهی معیری، بابا فغانی شیرازی، حافظ، سعدی و عاشق اصفهانی. گوینده روشنک.